بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از شبکه جانی شارجه با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما در مورد آداب بر والدین و نیکی کردن به پدر و مادر صحبت میکنیم. از دیگر آداب خوبی کردن به پدر و مادر، دادن مال به پدر و مادر هست، بخشیدن مال به پدر و مادر هست. و یکی دیگر از آداب اینه که انسان هرگز نسبت به پدر و مادرش در بخشیدن مال بخل نورزد، زیرا پدر و مادر سبب وجود او و سبب هر خیری که او در او زندگی میکنه هستند و اونها مسبب این چیز بودن بعد از خداوند. و هرگز باید هیچ انسانی نسبت به پدر و مادرش بخیلی نکنه وقتی که پدر و مادر از او درخواست چیزی میکنند. و شایسته اینه که قبل از اینکه اونها از شما درخواست بکنن، شما به اونها توجه بکنید و به اونها این بخشش و عطا را بدید. و به همین خاطر که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند به شخصی که اومدن نزد رسول الله و از پدرشون شکایت کردن و گفتن که ای رسول خدا، این پدر من میخواد که مال من را بگیره و بدون اجازه من مال من را میگیره. رسول خدا صلی الله علیه وسلم به اون شخص گفت که برو و پدرتو صدا بکن. اون شخص رفت و پدرش رو صدا کرد و اومد نزد رسول خدا و بهش گفت که این فرزند تو داره شکایت میکنه که تو داری پولش رو بدون اجازه میگیری. رسول خدا اینو به مرد گفتن. مرد در جواب رسول خدا فرمودند که بله ای رسول خدا، من وقتی که جوان بودم و قدرتمند بودم کار میکردم، این ناتوان بود، من خرجیشو دادم، بزرگش کردم، تربیتش کردم و اونو به نوایی رسوندم. حالا اون قوی هست و قدرتمنده و من ضعیف و ناتوان، چیکار بکنم؟ در حق من داره جفا میکنه، چیزی به من نمیده، من مجبورم که از مالش بگیرم. رسول خدا صلی الله علیه وسلم اشک از چشمانش روان شد وقتی اینو شنید. پدری که این همه سال زحمت کشیده، فرزندش رو با خون جگر بزرگ کرده، او رو مردی گردانیده، قدرتمند شده، حالا پدر ضعیف و ناتوان شده. آیا شایسته است که فرزند این گونه به پدرش رفتار بکنه و برخورد بکنه و هیچ چیز به او نده، خرجی او رو نده؟ رسول خدا صلی الله علیه وسلم به اون فرزند گفتند که اذهب انت و مالک لوالدک یا انت و مالک لابیک، برو، تو و مالت متعلق به پدرت هستی. دقت کنید، انسان نباید این گونه قسی القلب باشه. باید دقت کرد که با پدر و مادر به نیکی برخورد کرد. پدر و مادری که این همه برای فرزندانشون زحمت کشیدن، آیا سزاوار است که ما این گونه برخورد بکنیم؟ از دیگر آداب بر والدین، احسان کردن به دوستان پدر و مادر، به نزدیکان، به خویشان پدر و مادر. و اگر ما خویشان و دوستان پدر و مادر را گرامی بداریم و به اونها خوبی بکنیم، این هم یک نوع احسان هست به پدر و مادر. پدر و مادری که از این دنیا میرند، رسول خدا، یعنی یکی اومد از رسول خدا سوال کرد، گفت که آیا بعد از پدر و مادر خوبی هست که من در حق پدر و مادرم انجام بدم؟ بله، نیکی کردن و خوبی کردن به دوستان پدر و مادر. پس هر دوستی که پدر ما داشته، هر دوستی که مادر ما داشته، اگر ما به اونها احترام بذاریم، با خوبی با اونها برخورد بکنیم، این یک نوع احترام و
بزرگداشت هست و احسان هست به پدر و مادر، ثوابش میرسه به پدر و مادر. از دیگر آداب بر والدین، سفر نکردن مگر با اجازه پدر و مادر، یا سفر کردن با اجازه پدر و مادر. هرگز اگر پدر و مادرت زنده هستند، سعی کن وقتی که میخوای بری سفر، بری پیش پدر و مادر، بگی پدر یا مادر من میخوام برم فلان سفر، از شما اجازه میخوام که اجازه بدید من به این سفر برم. اگر پدر و مادر راضی بودن میری، اگر راضی نبودن نرو. چون حتی اگر سفر جهاد در راه خدا هم باشه، باید با رضایت پدر و مادر باشه. دیگه از جهاد در راه خدا که دیگه ما بزرگتر نداریم. وقتی که پدر و مادر زنده هستن، فرزند حق نداره که خودش از سر خودش بره جهاد، باید با اجازه پدر و مادر باشه. در زمان رسول خدا صلی الله علیه و سلم مردی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و گفت ای رسول الله، من میخوام جهاد بکنم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم از اون شخص سوال کردن الک ابوان، آیا پدر و مادر داری؟ گفت بله. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن ففیهما فجاهد، برو جهاد بکن در راه پدر و مادرت. یعنی خدمت کردن به پدر و مادر یک نوع جهاده. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که برو ففیهما فجاهد، نسبت به پدر و مادرت مجاهدت کن، جهاد کن و خدمت کن اونها رو. و روایت دیگری ما داریم که میگه شخصی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و گفتن که ای رسول خدا، اومدم که با تو بیعت بکنم بر هجرت و پدر و مادرم رو رها کردن در حالی که گریه میکنند. پیامبر صلی الله علیه و سلم به اون شخص فرمود ارجع الیهما فاضحکهما کما ابکیتهما، به سوی پدر و مادرت برگرد، اونها را بخندان همان گونه که اونها را گریاندی. و میگه روایت دیگری داریم، میگه شخصی از یمن اومد هجرت کرد به مدینه و رسول خدا صلی الله علیه و سلم به اون شخص فرمودن که هل لک احد بالیمن، آیا تو یمن کسی داری؟ قال ابوای، اون شخص گفت بله پدر و مادرم هستن تو یمن. پیامبر صلی الله علیه و فرمودن اذینا لک، آیا اونها به تو اجازه دادن که تو هجرت بکنی؟ شخص گفت نه. پیامبر صلی الله علیه و فرمودن ارجع الیهما فاستأذنهما فان اذنا لك فجاهد و الا فبرهما. پیامبر صلی الله علیه و فرمودن برگرد به سوی پدر و مادرت و از اونها اجازه بگیر. اگر به تو اجازه دادند که هجرت بکنی، پس بیا و فجاهد، جهاد کن، و الا فبرهما، وگرنه پیش پدر و مادر بمان و به اونها نیکی و خدمت کن. و شخصی دیگر میگه من از رسول خدا صلی الله علیه و سلم و گفتن که ابایعک علی الهجرة والجهاد، با تو ای رسول خدا بیعت میکنم بر هجرت و جهاد در راه خدا، ابتغی الاجر من الله، و از این کارم فقط اجر از خداوند میخوام، پاداش از خداوند میخوام. پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند فهل من والدیک احد حی، آیا از پدر و مادرت هر کدومشون زنده هستن؟ قال نعم بل کلاهما، بله یکیشون زنده است. قال فتبتغی الاجر من الله، گفت که تو اجر از خداوند میخوایی؟ گفت که بله. قال فرجع الى والدیک فاحسن صحبتهما. قال نعم بل کلاهما، اون شخص گفت که بله پدر و مادر من هر دو زنده هستند.
پیامبر فرمودن که آیا تو اجر از خداوند میخوایی؟ گفت بله. گفت فرجع الی والدیک فاحسن صحبتهم، برگرد به سوی پدر و مادرت و با اونها به نیکی مصاحبت بکن و خوبی بکن. این خودش یک نوع جهاد است. از دیگر ادب نیکی کردن به پدر و مادر، اگر یعنی انجام دادن قسم‌های پدر و مادر، اگر پدر و مادر قسم خوردند بر فرزندشان که چیزی انجام بدن، وظیفه داره اون فرزند که انجام بده و امر اونها رو نافرمانی نکنه، مگر اینکه اون چیزی که اونها قسم خورده اند معصیت الهی باشه. مثلا اگر پدر و مادری قسم خوردن که ای فرزندم به خدا قسم تو فلان کار رو باید انجام بدی، اگر این امر خیری است و پسر در توانش هست باید انجام بده و این قسم پدر و مادر رو باید به منصه ظهور برساند اگر در توانش هست، مادامی که اون چیز معصیت الهی نباشد. از دیگر آداب بر والدین اینه که هرگز فرزند کاری رو انجام نده که باعث خشم پدر و مادر بشه، باعث ناراحتی پدر و مادر بشه، چون خشم گرفتن پدر یا مادر بر فرزند مسئله بسیار عظیمی است و خطرناک است. زیرا اگر پدر یا مادر بر فرزندش خشم گرفت یا از فرزندش ناراحت شد و خدای ناکرده نفرینی کرد، دعای پدر و مادر مستجاب است و پدران و مادران هرگز سعی کنن هرگز بر علیه فرزندانشون دعا نکنند، نفرین به فرزندانشون نکنند، چون خطرناک است. ابو هریره رضی الله عنه از رسول خدا صلی الله علیه و آله روایت کرده که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند ثلاث دعوات مستجابات لا شک فیهن، میگه 3 دعا هست که مستجاب هستند و هیچ شکی در استجابت اونها نیست. اولا دعوت المظلوم، دعای انسان مظلوم، دعای انسان مظلوم مستجاب هست و بین دعای مظلوم و بین خداوند هیچ گونه پرده‌ای نیست. در روایت دیگری ما داریم میگیم اتق دعوت المظلوم فانه لیس بینها و بین الله حجاب، از دعای انسان مظلوم بترس، زیرا هیچ پرده‌ای بین دعای مظلوم و بین خداوند وجود نداره، مستقیم میره بالا و پذیرفته میشه. و دعوت المسافر، انسان مسافر دعاش پذیرفته میشه. و سوم و دعوت الوالدین علی ولدهما، و دعای پدر و مادر بر فرزندشان یعنی نفرین اونها. و دعوت الوالدین علی ولدهما، دقت کنید علا یا ل فرق میکنه. اگر ما گفتیم دعوت الوالدین لولدهما این دعا هست، ولی اگر گفتیم دعوت الوالدین علی ولدهما این نفرین هست. از نفرین پدر و مادر بر فرزند، این مستجاب میشه. دعای پدر و مادر بر فرزند. از دیگر ادب بر والدین اینه که انسان هرگز پدر و مادرت رو با اسم صدا نزن، هرگز.
اگر اسم پدرت عبدالله است یا اسم مادرت مثلا اسما یا هدا یا هر چیزی هست، نگو که عبدالله یا هدا یا اسما یا هر چیز دیگری، بلکه انسان بگه پدر یا مادر. صدا میزنی پدرم، مادرم، اینگونه. اونها را با اسم هرگز صدا نزن. ابو هریره میگه که دو نفر رو دید، فقال لأحدهما ما هذا منك قال ابي فقال لا تسمه باسمي ولا تمشي امامه ولا تجلس قبله. گفت که این شخص چه نسبتی با تو داره؟ گفت که این پدر منه. ابو هریره بهش گفت که هرگز پدرتو با اسمش صدا نزن، هرگز جلوش راه نرو و هرگز قبل از پدرت نشین، در مجلس قبل از پدرت ننشین. این یک نوع ادب هست که انسان باید یاد بگیره. از دیگر ادب بر والدین، دوری جستن از کارهایی که سبب عقوق والدین میشه. دوری جستن از کارهایی که سبب عقوق والدین میشه. حالا این امور خیلی چیزا هست که ممکنه باعث عقوق والدین بشه. ما این کارهایی که باعث عقوق والدین میشه باید انجام ندیم که ظاهرا وقت برنامه ما در اینجا به اتمام میرسه و انشالله ما در برنامه آینده در مورد اموری که باعث عقوق والدین میشه صحبت خواهیم کرد. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از جمله نیکوکاری یا از جمله کسانی که باشیم نسبت به پدر و مادر نیکوکار هستیم و خدمت پدر و مادر رو انجام بدیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.